شیرینی دلچسب فقط با 3 ماده در دسترس. میگی نه؟ نگاه کن. به 500 گرم خرما احتیاج داریم. هستاشو در بیارید و با چاقو کمی خرد کنید. بعد داخل میکسر بریزید تا پوره بشه. .300 گرم بادام زمینی پوست کنده و تفت داده شده رو هم داخل میکسر خرد کنید. مواد رو داخل ظرفی بریزید و 2 قاشق کاکائو بهش اضافه و کاملا یک دست کنید. کف ظرف مناسبی کاغذ روغنی بندازید و مواد رو بریزید و صاف کنید. و روش نایلون بکشید. چند ساعت داخل یخچال استراحت بدید تا منسجم بشه. کاغذ رو جدا کنید. بعد هم به این صورت برش بزنید. از طعم عالیش نگم براتون که واقعا محشره و خیلی هم مقویه، مخصوصا برای بچه‌ها. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.